بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. عن الصادق جعفر بن محمد علیه السلام قال: اصبر على اعداء النعم. اعداء النعم مراد اون کسانی هستند که با نعمت‌هایی که خدای متعال به شما داده، با این نعمت‌ها اونا دشمنن. شما نعمت علم پیدا کردید، نعمت آبرو و حیثیت بین مردم پیدا کردید، مالی خدای متعال به شما داده است، نعمت‌های گوناگونی که خدا به شما میده. بعضی‌ها با این نعمت‌هایی که خدا به شما داده دشمنند، یعنی حسودند، حسودی میکنن. این در واقع اون کسی که حسادت میکند و دشمنی میکنه با شما به خاطر لطفی که خدا به شما کرده، این با شما دشمن نیست، با اون نعمتها، با اون امتیازاتی که شما دارید، با اونها دشمنه. فرماید که اصبر علی اعداء النعم، صبر کن، مقابله به مثل نکن. اگر چنانچه اونها علیه شما حرفی میزنن، توطئه‌ای میکنن، کاری میکنن، شما پاسخ دشمنی اونها را با صبر بده، نه با عمل متقابل. چرا؟ فإنك لن تكافئ من عصى الله فيك بأفضل من أن تطيع الله فيه. عجب عبارت زیبا و پرمغزی. می‌فرمایند که اون کسی که در مورد تو معصیت خدا را کرده است، یعنی بدی تو رو گفته، علیه تو کار کرده، حرکتی کرده، اقدامی کرده، تو نمیتوانی در مقابل این شخصی که با تو دشمنی کرده است مقابله به مثلی بکنی، مجازاتی بکنی بهتر از اون مجازاتی که خدا میکند بر اثر این که تو اطاعت کنی خدا رو درباره او. این مثل این میمانه که فرض کنید کسی دشمن شماست به خاطر اینکه شما بین گروهی از مردم آبرومندید، حیثیتی دارید. خب بهترین مجازات او این است که شما کاری کنید که آبروتون بشه 10 برابر. یعنی این بهترین مقابله با اوست. چرا؟ چون شما به خاطر این اطاعت الهی باز تفضلات بیشتری از خدا شامل حالتون میشه دیگه.